همسایگان ایران نگران تنش‌ها در خلیج فارس؟ دغدغه‌های مسئولان عراقی چیست؟ دیدار با یک نابغه، تارا شریفی مقام اول سنجش ضریب هوش در بریتانیا. و جشنواره تیرگان در تورنتو، همایش 150 هزار نفری ایرانیان کانادا به یاد خانه. سلام، خوش آمدید به برنامه خبرنگاران این هفته. عراق تحولات همسایه شرقیش ایران را با دقت و نگرانی دنبال می کند، به خصوص رویدادهای اخیر تنگه هرمز را، گذرگاه کلیدی برای صادرات و واردات برای این کشور. خبرنگار ما نفیسه کوهنورد به بصره سفر کرده و با مسئولان عراقی درباره دغدغه‌هایشان از اتفاقات در خلیج فارس صحبت کرده. بندر بصره، پل ارتباطی عراق با خلیج فارس. آب‌هایی که برای صادرات نفت این کشور نقشی حیاتی دارند. این آب‌ها اما شاهد تحولاتی‌اند که بغداد را نگران کرده. آخرینش این صحنه‌ها. توقیف تانکر بریتانیایی از سوی سپاه پاسداران بعد از آنکه بریتانیا تانکری ایرانی را در جبل الطارق توقیف کرد. رویدادی که نخست وزیر عراق را هفته پیش به تکاپو انداخت. با وزیر دفاع بریتانیا تماس تلفنی داشتم و درباره مشکلات منطقه‌ای با هم گفتگو کردیم و تاکید کردم که عراق از آزادی عبور و مرور دریایی حمایت می‌کند و مخالف جلوگیری از عبور کشتی‌ها از تنگه‌ها و گذرگاه‌های آبی است. در نتیجه این صحبت‌ها به تهران رفتم و با دوستم حسن روحانی دیدار کردم و آنجا گفتگوهایی داشتیم برای پیدا کردن راه حلی برای این مشکل و به آنها گفتم که برای عراق آرامش و امنیت منطقه خیلی مهم است و تاکید کردم که منطقه در خطر جنگ است. المنطقه خطر الحرب. عراق روزانه حدود 3.5 میلیون بشکه نفت خامش را با عبور از تنگه هرمز روانه بازار می کند. اگر کار بالا بگیرد و این گذرگاه غیر قابل عبور شود، این کشور انتخاب چندانی ندارد. حالیاً کواقع حال لا يوجد منفذ تصدیر آخر. در حال حاضر هیچ راهی برای صادرات ما غیر از راه دریایی وجود نداره. صحبت‌هایی با ترکیه کردیم، اما اگر چاره‌ای هم از این طریق پیدا بشه، فقط میتونه مشکل بخشی از صادرات رو حل کنه. چون از طرف ترکیه ظرفیت و امکانات چنین حمل و نقل و صادراتی وجود نداره. البته دولت عراق برنامه‌هایی در آینده برای صادرات از راه دریای سرخ و اردن داره، ولی فعلا تنها راه خلیج فارسه و نداشتن این راه ضربه بزرگی به صادرات ما میزنه. المنفذ البحري على الخليج العربي من خلال مضيق هرمز. عراق در سکوی دوم سازمان کشورهای صادرکننده نفت اوپک ایستاده و اعلام آمادگی کرده که برای جبران تأثیر کاهش صادرات نفت ایران به خاطر تحریم‌های آمریکا تولید و عرضه‌اش را بالا ببرد. البته اگر مشکلات امنیتی اجازه دهد. به سوی زبیر می رویم. یکی از بزرگترین میدانهای نفتی جهان. جایی که محل رقابت شدید شرکتهای بین المللی است برای سرمایه گذاری و استخراج نفت. یکی از آنها شرکتی آمریکایی که با قراردادی 53 میلیارد دلاری وارد میدان شد. اما خیلی زود به مانع امنیت برخورد. اخیراً سه خمپاره به نزدیکی اینجا که محل کار شرکت آمریکایی اکسون موبیل بود شلیک شد و انگشت اتهام هم به سمت نیروهای نزدیک به ایران در عراق اشاره رفت. بعد از اون اکسون موبیل گفت که فعلاً پروژه‌ش رو در اینجا متوقف می‌کنه و کارکنانش رو از این محل خارج. گرچه ظاهراً بخشی از کارکنان این شرکت با تضمین امنیتی بیشتر از سوی بغداد سر کارشان برگشته‌اند، اما سرنوشت این قرارداد 25 ساله هنوز مبهم است. وقوع صاروخ
و قریب من شرکت اکسون موبیل. طبیعیه که وقتی خمپاره نزدیک اکسون موبیل خورد، اونا برای امنیت بیشتر کارکنانشون رو از اینجا خارج کردن. اما پیامدهای حادثه در حدی نبود که لازم باشه کل پروژه رو متوقف کنن. شرکت‌های خارجی دیگه هم اینجان و دارن کار میکنن بدون مشکل. برای همین به نظرم اکسون موبیل شرایط خاص خودش رو داره و موضعشون به مسائل سیاسی و کشمکش‌ها در منطقه گره خورده. البته وزیر نفت داره تلاش میکنه بهشون تضمین بده که امنیتشون تأمینه، ولی در نهایت اونان که تصمیم میگیرن برگردن یا نه. بصره یکی از مهمترین پایگاه‌های نیروهای هشت شعبی است. با اینکه این نیروها بخشی از نیروهای مسلح رسمی عراقند، بیشتر به عنوان گروه‌های وفادار به ایران شناخته می‌شوند. گروه‌هایی که بارها از وجود آمریکا و شرکت‌های آمریکایی در عراق اظهار نارضایتی کردند. اما استاندار بصره می‌گوید مظنونان دیگری هم مطرحند، آنها که از تنش بین ایران و آمریکا نفع می‌برند. واقعیت اینه که تا الان در بررسی اطلاعات امنیتی تایید نشده که این حمله به ایران ربطی داشته باشه. باید توجه داشت که این اتفاقها برای شرکت‌های امنیتی فواید اقتصادی داره، چون اونا کارشون رو در شرایط امن از دست میدن. احتمال میدیم که این اتفاق هم به شرکت‌های امنیتی ربط داشته باشه. بعضی‌ها به مصلحتشونه که بین ایران و آمریکا جنگ شه و عراق هم در این بین بمونه. خدا عراق رو بین ایران، کویت، عربستان، سوریه، اردن و ترکیه قرار داده با متحدی مثل آمریکا. وضعیت عراق هم طوریه که همه احتمال‌ها و مداخله همه کشورها درش مطرحه، ولی همه توجه‌ها مدام به سوی ایرانه. اما در نهایت میخوام به همه تأکید کنم که عراق الان در موقعیتیه که دیگه جنگ نمیخواد و ثبات میخواد. دیگه جنگ و خونریزی بسه. تحولات اخیر اما میتواند حتی در زندگی روزانه عراقی‌ها تأثیر بگذارد. برای هر عراقی امنیت و استقرار منطقه مهمه. موضوع فقط صادرات نفت نیست، بلکه ربط داره به بازسازی عراق بعد از جنگ و ادامه دادن به این بازسازی. قطع استخراج نفت یا ایجاد مانع در این راه یعنی قطع تولید برق، چون گازی که از چاهای نفت بیرون میاد برای سوخت نیروگاه‌های برق استفاده میشه و نبود اون یعنی فلج شدن زندگی مردم. عراق بعد از سالها جنگ و ناآرامی کم کم دارد روی آرامش را می‌بیند. چیزی که به آسانی می‌تواند در سایه بحران در آب‌های اطراف و همسایه رنگ ببازد. نفیسه کوهنورد، بی بی سی، بصره. بحث کودکان کار و معضلات آنها بحث امروز و دیروز نیست. به تازگی سازمان بهزیستی طرحی برای ساماندهی کودکان کار و خیابان داده که با انتقاداتی روبروست. بعضی از رد مرز کودکان کار افغان ابراز نگرانی کردند، در حالی که استانداری تهران خبر را تکذیب کرد. مریم افشنگ نگاهی کرده به طرح جدید و اینکه آیا کودکان افغان رد مرز شده اند یا نه. دیدن کودکانی که به جای تحصیل و بازی یا سرگردان در خیابان‌ها هستند و یا در کارخانه‌ها و کارگاه‌ها و مزارع کشاورزی و یا حتی معادن مشغول کارند، تصویری آزاردهنده است. بر اساس آمارهای رسمی، نزدیک به 500,000 کودک در سال 96 در ایران یا شاغل بودند و یا در جستجوی کار. این آمار با توجه به شرایط بد اقتصادی به گفته کارشناسان در یکی دو سال گذشته افزایش هم یافته. به تازگی سازمان بهزیستی از آغاز طرح ساماندهی کودکان کار و خیابان خبر داد، طرحی که فعالان حقوق کودکان را راضی نکرده. بلافاصله شبکه حمایت از کودکان کار و بیخانمان موسوم به شبکه یاری در قالب کمپینی با بیش از 2200 امضا از همه فعالان حقوق کودک خواست برای توقف این طرح فعال شوند. این بیانیه میگوید طرح سازمان بهزیستی به جای رفع مشکل طی فرایندهای اضطراب‌آور و تنش‌زا کودکان را دستگیر و به مراکز قرنطینه منتقل می‌کند. بر اساس این بیانیه کودکان حق تماس با والدین خود را ندارند و مانند زندانی حق خروج از اتاق و یا هواخوری را جز برای یکی دو ساعت در روز ندارند. شبکه یاری میگوید نه تنها اهداف این طرح اجرا نشده که زمزمه‌های مبنی بر رد مرز کودکان کار افغانستانی مقیم ایران به گوش می‌رسد. معاون سیاسی اجتماعی استانداری تهران اما میگوید
بیش از 80% کودکان کار و کودکان خیابانی در این طرح از اتباع خارجی هستند و موضوع رد مرز و رهاسازی آنها پس از جذب که از سوی برخی رسانه‌ها و در فضای مجازی منتشر شده است تکذیب می‌شود. اما در آن سوی مرز مقام‌های افغانستان چیز دیگری می‌گویند. طی ماه گذشته ما حدوداً 227 طفل را داشتیم که اینا دیپورت شدند. یعنی میانگین به هر ماه حدوداً بین 280 تا 250 طفل را ما داریم که به شکل اجباری اینا دیپورت میشن و داخل افغانستان میشن. طی سال 2018 ما حدوداً 1636 طفل را داشتیم که دیپورت شدن به داخل افغانستان و آمار سال 2019 ما که در شش ماهی اول از اون ما قرار داریم قریب به 1460 طفل است که برای ما یک هشدار رو میده که نسبت به سال گذشته در شش ماه ای آمار تقریبا برابری داره با آمار که تا یک سال گذشته اینا دیپورت شدن. اینجا اردوگاه انصار است، نزدیک مرز ایران در هرات، اقامتگاه کودکان افغان بازگردانده شده از ایران. این کودکان اینجا میمانند تا خانواده‌هایشان پیدا شوند. وضعیت روی از اینا وضعیت مناسب نیست، به شکل از اشکال یا حقوق و امتیازات از اینا بالای صاحب کارهای از اینا در ایران مانده و یا هم بدون کدام امکانات اینا از سطح بازار گرفته میشن، دیپورت میشن. تا در اردوگاه ها با اینا قطعا به اساس ادعای که خودونا میتونن برخورد درست صورت نمیگیره که اینا همگی آزار روحی میبینن. خوشبختانه در اینجا کارشناس های ما داریم در بخش روح روان که با اونا صحبت میشه و همو التهام میبخشه درد رو که اینا در اونجا کشیدن و درد روحی رو کشیدن. این کودکانی که حالا در اردوگاه انصار هستند، روزی به امید زندگی بهتر و یا پیدا کردن کار و درآمد با مشقت خود را به ایران رسانده بودند. کودکان کار چه ایرانی باشند چه افغان، کارگران ارزان قیمتی هستند که دوران کودکیشان را می‌فروشند. فعالان حقوق کودک هم از دولت ایران می‌خواهند یک بار برای همیشه برای نجات زندگی آنها و بازگرداندن حق کودکیشان سیاست‌های مناسب و بلند مدت در نظر بگیرد. سیاست‌هایی که امکان تحصیل و زندگی متناسب سنشان را برای آنها تضمین کند، جلوی بکار گرفته شدن آنها یا بی‌خانمانیشان را بگیرد و آسیب‌های وارده به این کودکان را جبران کند. تارا شریفی دختر 11 ساله ایرانی بریتانیایی است که در یک آزمون هوش بالاترین نمره ممکن را کسب کرده که او را در رده نابغه ها قرار می دهد. تارا حالا به عضویت منسا، معتبرترین جامعه تیزهوشان جهان درآمده که تنها حدود 2% از مردم جهان می توانند در آن عضو شوند. رسانه های داخل و خارج از ایران خبر موفقیت تارا را پوشش دادند، اما با یک مقایسه نادرست. آنها ضریب هوشی تارا را با ضریب هوشی آلبرت اینشتین و استیون هاکینگ مقایسه کردند. رجا اسدی توضیح می دهد چرا این نوع مقایسه ها اصولا نادرست است. برای تارا همه چیز همانطور است که قبل از دادن آزمون سنجش ضریب هوش بوده. اما حالا تارا و خانواده‌اش می‌دانند که او بالاترین امتیاز ممکن را برای یک کودک 11 ساله در یک آزمون سنجش ضریب هوش کسب کرده. تارا حالا عضو منساست، معتبرترین جامعه تیزهوشان جهان. این امتحان را از روی کنجکاوی دادم. انتظار نداشتم که بالاترین نمره ممکن را بگیرم. پیوستن به منسا فرصت‌های خوبی برام ایجاد می‌کنه و باعث میشه که اعتماد به نفسم بالا بره. نابغه ایرانی بالاتر از خیلی از رسانه‌های داخل و خارج ایران که خبر کسب بالاترین امتیاز تارا را پوشش دادند، ادعاهایی کردند که البته صحیح نبود. مثلا امتیاز تارا را با آلبرت اینشتین و استیون هاکینگ مقایسه کردند. پیش از این فقط اینشتین و استیون هاکینگ تونسته بودند نمره هوشی 161 رو به نام خود ثبت کنند. چنین مقایسه‌ای اصولاً درست نیست به این دلایل. اول اینکه اینشتین هیچ وقت آزمون هوشی نداده و اگر پروفسور هاکینگ هم آزمون هوشی داده باشه نتیجه‌اش هیچ وقت عمومی نشده. دوم اینکه نتایج آزمون‌های هوش مرتبط با سن، بنابراین نمیشه نتیجه آزمون یک کودک رو با نتیجه آزمون یک بزرگسال مقایسه کرد. سوم هم اینکه چندین نوع آزمون سنجش ضریب هوشی وجود داره. امتیازی که ضریب هوشی رو در دسته نابغه یا کم توان قرار بده برای هر آزمون متفاوته. مثلا در یک آزمون امتیاز 145 به بالا یعنی نابغه، در آزمون دیگه امتیاز 164 به بالا یعنی نابغه. پس مقایسه امتیاز به دست اومده در یک آزمون با امتیاز به دست اومده در یک آزمون دیگه
مقایسه دقیقی نیست. اما چه شد که پدر و مادر تارا تصمیم گرفتن او آزمون هوش بدهد؟ از همون بچگی توانمندی‌های خاصی از خودشون نشون میداد. سوالی که میکرد سوالای عمیق و پیچیده‌ای بود. از 3 سالگی شروع به خواندن کرد. تو مدرسه هم از همون اول جزء دانش آموزان با استعداد خاص و باهوش شناخته شده بود. وقتی هم که مدرسه ابتدایی را تموم کرد، برای مدرسه گرامر امتحان داد، بالاترین نمره آورد. خب به تبع برای ما این سوال ایجاد شده بود که هوش اون چقدر هست. لین کندل که سالهاست با کودکان تیز هوش کار میکند، میگوید نیازی نیست که همه آزمون هوش بدهند. سیستم آموزشی مانند یک خط تولیدیه. اگر ضریب هوشی متوسط داشته باشی، سیستم آموزشی خیلی کارآمده. اما اگر توانایی فرد خیلی پایین یا خیلی بالا باشه، این خط تولید جوابگوی همه نیازهای کودک نیست. بنابراین گاهی نیازه که بفهمیم تواناییامون چقدره و چطور آموزش کمک میکنه از پتانسیلمون بهترین استفاده رو بکنیم. انتقادهای زیادی به آزمون‌های ضریب هوشی شده. اینکه اونها دقیق نیستند و نتیجه‌اش تنها یک بُعد از شخصیت فرد رو نشون میده و منعکس کننده تصویر درستی از توانایی‌های شخص نیست. نتیجه این آزمون‌ها هیچ چیز با ارزشی رو درباره شخصی که این آزمون رو داده نشون نمیده. مثلا آزمون‌هایی که سازمان‌های مانند منسا می‌گیرند، این فرصت رو برای شخص ایجاد نمی‌کنه که توانایی‌هاش رو نشون بده. این آزمون‌ها فاکتورهای مهمی مثل ترس از امتحان یا اختلالات رفتاری یا روانی رو در نظر نمی‌گیرن. به نظر من این آزمون‌ها در موارد خاص باید گرفته بشن. اون هم توسط روانشناس، مثلا زمان استخدام اگر کارفرما نیاز داشته باشه که فرد مهارت ویژه‌ای داشته باشه. بعد از اینکه نتیجه آزمون ضریب هوشی نشون داد که کودک تیز هوشه، پدر و مادر باید چه کار کنن؟ پذیرفتن شکست رو بهشون یاد بدید، چون اونها بیشتر موفقیت رو تجربه میکنن. سرعت یادگیریشون بالاست، پس پشت کار داشتن رو یادشون بدید. به اونا فقط نگیم چقدر باهوشن، باید به اونها بگیم خیلی مهربونی، خیلی کار خوبی کردی. باید جنبه های انسانی رو هم به هویتی که از خودشون میشناسن اضافه کنن. Human things as well as being clever. I got a 9. Well done. Look. تارا برای اینکه تصمیم بگیرد در آینده چه کار کند خیلی جوان است، اما والدین او میخواهند محیطی برایش فراهم کنند که بتواند دنبال علایق دیگرش مانند شنا و موسیقی هم برود. رجا اسدی، BBC. ششمین جشنواره 2 سالانه تیرگان هفته گذشته در تورنتو کانادا برگزار شد. حدود 150 هزار نفر به دیدن اجراهای متنوع این جشنواره رفتند. جزئیات بیشتر از بهمن کلباسی از تورنتو. پایان جشنواره 4 شب و 3 روزه تیرگان، گرد هم آمدن 10 ها هزار ایرانی از 3 نسل برای زنده نگه داشتن پیوندشان با فرهنگ میهن. مجموعه ای از بیش از 130 اجرا برای مخاطبان که فراتر از موسیقی و رقص، انواع گالری ها، آثار نمایشی و حتی آموزش زبان اشاره به کودکان را هم در خود داشت. زبان اشاره راه ما برای ارتباطه. ما ناشنوایان به جای اینکه همش به کارهایی که نمیتونیم انجام بدیم فکر کنیم، بهتره به کارهایی که میتونیم انجام بدیم فکر کنیم. ناشنوایان دنیای زیبایی خودشون رو دارن و من میخوام با درس دادن زبان اشاره بقیه مردم رو با دنیامون آشنا کنم. کمیان طرفتر نمایشگاهی دیدنی از تاریخ سینمای ایران که عارف محمدی برگزار کننده آن، 10 دوره سینمایی از نخستین فیلم‌ها آبی و رابی و دختر لور در سال 1312 تا فیلم گوزها را با جمع‌آوری پوسترها و کلیپ‌ها به نمایش گذاشته است. گوناگونی که بیشتر بازدید کنندگان کم و بیش از آن راضی بودند. واسه منی که اینجا بزرگ شدم و تا حالا ایران نرفتم، همچین جشنواره‌ای که به این خوبی برگزار شده واسه من خیلی مایه افتخاره، چون میتونم دوستای خارجی ما حتی بیارم و با فرهنگ و هنر ایرانی که خیلی حجمش زیاده و خیلی اصلا راجبش نمیشنون به خاطر چیزایی که توی حالا تیوی میبینن، باش آشنا بشن و واقعیت رو ببینن.
نشان دادن واقعیتی که با هزینه سنگین مالی و همکاری صدها داوطلب میسر می شود. مدیر جشنواره تیرگان از راه‌های تأمین این هزینه ها از جمله از طریق اسپانسرها می گوید. بودجه نقدی جشنواره تیرگان حدود 1,200,000 دلار کانادا بوده که از این 1,200,000 دلار حدود 40% رو ما از گرانت های دولتی گرفتیم، از دولت فدرال، استانی و شهری. بودجه های دولتی؟ بله، بودجه های دولتی که برای کارهای فرهنگی هست. ما تقریبا 40% اینها رو، حدود 450,000 دلارش رو از اینا گرفتیم. در حدود 300,000 دلار ما بلیت فروختیم که حدود 25-30% بودجه جشنواره میشه. اسپانسرشیپ ما در کل یه چیزی حدود 330,000 دلار شده که تی دی بانک بزرگترین اسپانسر ماست با 75,000 دلار و اسپانسرها در رده های مختلف از 70 دیگه میاد پایین تر دیگه، از 30,000 دلار و 20,000 دلار و میاد تا 5,000 دلار هم ما داریم. حدود 30 تا اسپانسر داریم. غیر از بودجه، در 15 سالی که از برگزاری نخستین جشنواره تیرگان میگذره، هم تعداد هنرمندانی که در شرکت کردن افزایش چشمگیری داشته، هم به تبع بازدید کنندگان، و همین سبب شده که غیر از محل دائمی برگزاری جشنواره در کنار دریاچه شهر، این محله قدیمی شهر هم میزبان بخشی از جشنواره باشه و فرصتی بده به تعدادی از غیر ایرانی‌ها که اینجا بیشتر حضور دارن که با آوای ایران، موسیقی ایران و همچنین مواد غذایی مثل فالوده و مزه‌های ایران از گوشه گوشه آن کشور آشنا بشن. تیرگان جشنواره‌ای که نقش روبرشت ایرانیان در کانادا را برجسته کرده و فرهنگ و هنرشان را در معرض دید جامعه رنگارنگ کشور قرار داده است. بهمن کلبوسی، BBC، تورنتو. محمد علی حسن خانی، معروف به علی واتسیما، کارش را به صورت یک واتسی سیار در ایران شروع کرد. ولی این لقب از کجا آمد و چگونه به سوژه رسانه‌های داخلی و خارجی تبدیل شد؟ ندا آذر به دیدن مردی رفته که می‌خواست خلاق‌ترین و خوش‌تیپ‌ترین واکسی دنیا باشد. محمد علی حسن خانی هستم، معروف به علی واکسیما. ایده اولین واکسی تلفنی و اینترنتی در ایران رو ابداع کردم. الانم ساکن لندن هستم. من نزد برادرم که کارهای کفاش رو داشت شروع کردم، که همین کار کفش زمونه و تولید اینجور کارا بود. چند سالی با ایشون بودم، بعد یواش یواش کارم رو جدا کردم، اومدم واسه خودم کار کردم، شروع کردم به همین کار واکس دادن کفش. اول علی 2000 بودم، راستی یه واکس جرواتی داشتم میذاشتم رو دوشم، میرفتم تو خیابان کفش واکس نروشتم، شدم واکس 2000. موقع دوره میچرخیدم، بعد یه مدت بعد به ذهنم رسید دیگه دو چرخه بسازم، دو تا چرخ طوری، یه چرخ عقب، و اونجا شروع شد که من ایده واکسی تلفنی رو ارائه دادم. کار من با خیلی فهم کرد، شاید واکس دادن همه بلد باشن، اما من یه فرمول بر براه کردن کفشم داشتم، چند تا برند رو برمیداشتم با هم قاطی میکنم، با این همزن کیک میفتش میکنم، دو تا ادکلان هم بهش میزدم، کیفیت اینو بردم بالا، یه فرمولی باید خودم داشتم. بعضی وقتا مشتری هم اومدم، علی آقا ما رو گرفتیم، من این واکتر هرچی میزدم براق نمیشه، میگم بابا این همونه، حالا من همون واکتر رو که خودم داشتم میرستم تا هم قوطی ها جلو مشتری میزدن، دیگه نمیرستن که من مال من با اون فرق داره. فرانسوی یه برامثل دارن، میگن اگه لباس کهنه یا پاره هم میپوشی کفشتو واکس بدن. بین عکسایی که این روزا از بازگشایی سفارت بریتانیا در تهران منتشر شده، یکیشون خیلی جلب توجه میکنه. انسولیت پرزون سل دان اسکارپان موتوریز. علی واکسیما صاحب العربة الحمراء ذی الكعب العالی یأمل بأن يذهب الى فرنسا بعد شهرته الواسعة في تهران. من میرفتم سفارت انگلیس کفش کارمنداشون رو واکس میزدم،
بعد یواش یواش دیدم من کارم درسته و من کروات میزنم، خیلی شیک هستم. بعد از یه مدتی یه خانومی گفتش که شما رو دعوت کردم به سفارت و تو جشن ملکه 2007 فوت کنم دعوت شدم. قبل روز قبل مهمونی هم من کفش سفیر رو واج داده بودم. سفیر هم اسمش ریچارد دالتون بود، خیلی با من دوست شده بود و میگفت تو به جایی میرسی تشویقم میکرد. جلو مهمونا پاشو گذاشت رو به میز و گفتش که این علی دیروز کفش منو خوب وایت داده برای همچین مهمونی، کفش منو تعمیر کرده، براش دست بزنید. و این تشویق منو تو سفارت انگلیس از ریچارد دالتون یادم نمیره. آرزو دارم با برند علی واکسما کفش و لباس تولید کنم. مبارزه باید بکنی، مبارزه نکنی به جایی نمیرسی. من از واکسی 50 تومن ایرانی شروع کردم 22-23 سال پیش که تا آخریا من حاضر بودن 10,000 تومن به 15,000 تومن به من بدن. من الان خودم تو آینده هم دوست داشتم بیام انگلیس، اینجا آینده است خودش برای من. ایده واک تلفنی رو که آرزو من بود تو ایران ابداش کنم و خیلی مدرنیتش کنم، این اتفاق نیفتاد. اما شاید اینجا این اتفاق بیفته. والا من همیشه آینده رو خوب میبینم. هفته همین ساعت میتونید بیننده گزارش هایی باشید که در این برنامه انتخاب شده. برنامه خبرنگاران تا یک هفته روی وبسایت ما به نشانی bbcpersian.com و همینطور روی صفحه یوتیوب bbcpersian قابل دسترسیه. تا برنامه بعد، بدرود.